سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه نهم از رویت معماری در خدمتتون هستم. در این جلسه قراره بهتون توضیح بدم که چطوری میایم لول ها رو ترسیم میکنیم، لول هامون رو تغییر میدیم، ارتفاع هاشون رو نسبت به هم، در حقیقت یعنی طبقات مختلفمون داره ترسیم میشه، ارتفاع طبقاتمون معلوم میشه و این که مشخص کنیم چطوری میتونیم واحدها رو توی یک پروژه تغییر بدیم یا تبدیل واحد در رویت داشته باشیم. جلسه بسیار مهمیه، مطالب بسیار مهمی داخلش گفته میشه که برای شروع مدل سازی شما بسیار بسیار اهمیت داره. امیدوارم که خوب گوش بدید و استفاده کافی رو از این جلسه ببرید. اما قبل از اینکه بخوایم با هم شروع کنیم، ازتون خواهشمندم که ما رو اگر در یوتیوب تماشا میکنید حتما کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید تا حامی ما باشید و اگر در آپارات برنامه‌های ما رو دنبال میکنید خواهش میکنم کانال ما رو دنبال کنید، ویدیو رو لایک کنید تا حامی ما در ادامه این مسیر باشید. خب طبق معمول من اول پاورپوینت رو بازی کنم. بریم نوشتیم که میخوام به شما ترسیم و تنظیمات تخصصی لول رو یاد بدیم و تبدیل و تغییر واحدها. من وارد میشم. خب ببینید، ابتداعا چیزی که میخوام به شما یاد بدم اینه که همیشه شما وقتی که نرم افزار رویتتون رو باز میکنید، خب طبق معمول یک نیو پراجکت رو در حقیقت میزنید و پروژه جدیدتون باز میشه. از شما سوال میکنه که با کدوم تمپلیت میخواید فایلتون بازشه. تمپلیت معماری، سازه، گفتیم تمپلیت در حقیقت تاسیسات مکانیکی و برقی، به این شکل متریک یا امپریال بوده. اما وقتی که ما این رو بازی کنیم، من اوکی رو میزنم، همیشه دو لول برای ما به صورت اتومات در پنجره پراجکت بروزر نشون داده میشه. یعنی خود در حقیقت رویت دو لول رو به صورت اتومات برای شما ایجاد میکنه. فرق نمیکنه با کدوم تمپلیت وارد بشین، این دو لول در تمام تمپلیت ها وجود داره. خب برای که تا این دو لول رو ببینم، طبیعتا من اینها رو نمیتونم توی محیط پلان ببینم. یعنی من تو لول 1 قرار گرفتم، خب طبیعتا نمیتونم توی لول 1 بیام و در حقیقت لول هام ببینم. باید یا توی نماها قرار بگیرم. حالا نمای شرقی، نمای شمالی، نمای جنوبی یا نمای غربی فرقی نمیکنه. مهمه که در نماها قرار بگیرم تا بتونم لول هامو ببینم. من تو نمای شرقی دو لول رو دارم میبینم. یک لول من در تراز 0 قرار گرفته و یک لول من در تراز 4000. خب ما قسمت پیشفرض رو به شما توضیح داریم که دو لول وجود داره. خب حالا میخوایم ببینیم که ما چطور میتونیم در حقیقت لول جدید به کارمون اضافه کنیم. اما قبل از این که من بخوام به شما توضیح بدم چطور میتونیم یک لول جدید اضافه کنیم، میخوام یه سری واحدها رو توی نرم افزار رویت به شما آموزش میدم. شما الان دو عدد رو برای لول هاتون میبینید، عدد 0 و عدد 4000. عدد 4000 در حقیقت لول 2 شما در 4 متری قرار گرفته، اما به صورت میلیمتر داره به شما نمایش داده میشه. شاید شما راحت باشید با واحد متر کار کنید، نخواهید میلیمتر، شاید سانتی متر بخواید کار کنید. میخواید ببینید چطوری میتونیم واحد هامون رو تغییر بدیم. رویت سربری که داره به نام منیج، خب توی اون قسمتی داره به نام پراجکت یونیتس که شورتکات این دستور کلیدهای ترکیبی U و N هست. یعنی من اگر U و N رو
همزمان با هم فشار بدم، پنجره یونیت برای من باز میشه. و من کیبوردمو انگلیسی کنم، یون رو با هم فشار بدم، انتخاب کنیم، ببینید پنجره پراجکت یونیت برای من باز میشه. یا میتونم از سربرگ من روی پراجکت یونیت کلیک کنم، باز هم همین پنجره برای من باز میشه. در اینجا یه دیسیپلین وجود داره که داره به شما میگه که چه تغییرات رو چی اعمال کنی. این تغییرات رو میخوای توی محیط استراکچرالت اعمال بشه، محیط ساده اچوک یا همون تهویه مطبوع هوا میخوای اعمال بشه، الکتریکال توی برق، پایپینگ، لوله، انرژی و اینفراستراکچر، سازه‌های در حقیقت مثل پل و اینها رو اینفراستراکچر. خب من روی کامان میذارم بمونه، میگم این تغییرات خواهم توی این حالت باشه. میگه که توی این حالت من یه انجل دارم که زاویه‌مه، دارم با درجه نشون میدم. شما میتونید اینجا بزنید درجه رو بیای عوض کنید، بذاری روی گرادیان یا رادیان. یا میگه که اریا رو دارم به حسب متر مربع به شما نشون میدم، اینچ مربع، فیت مربع، سانتی متر مربع و چیزایی دیگه میتونید تعیین کنی براش. طول رو دارم به حسب میلیمتر نشون میدم. مس دنسیتی چگالی رو دارم به حسب کیلوگرم بر متر مکعب به شما نشون میدم. اسلوپ یا شیب رو دارم به صورت درجه به شما نشون میدم. اسپید رو یا سرعت رو بر حسب کیلومتر بر ساعت، تایم رو بر اساس ثانیه دارم بهت نشون میدم. میتونه دقیقه باشه، میتونه میلی ثانیه یا آور ساعت باشه. ولیوم یا حجم رو دارم بر اساس متر مکعب و کارنسی یا واحد پول رو که دارم به شما نشون میدم. اما واحد پول دیگه قابلیت تبدیل مثل طول رو نداره. مثلا من اگه میام طول رو مثلا میذارم بر روی متر و اوکی میکنم و دو مجدد اوکی رو میزنم، برمیگم میبینم عدد من شده 4000 من شد 4. چرا؟ چون واحد من از میلیمتر به متر تبدیل شد، تقسیم 1000 شده و 4 رو داره به شما نمایش میده. اما توی واحد پولی شما اگه هر تغییری بدی هیچ اتفاقی نمیفته برای شما و دلیلش اینه که در حقیقت این واحد پولی که شما دارید تمرین، چون واحدهای پولی کشورهای مختلف نسبت به هم ضرایب خاصی ندارند و در حقیقت این واحدهای پولی مثلا شما نمیتونید بگید دلار مثلا به یورو به این صورت که مثلا ما 1.2 دلار بدیم 1 یورو میگیریم. این حالا توی اکسچنج های یعنی صرافی خارجی تعیین میشه بر اساس چیزهای مختلف، قیمت نسبت یورو به دلار تعیین میشه. مثلا سایت های جهان بازارهای جهانی مثل فارکس یا فارین اکسچنج ها که حالا شما کاری به اونها نداریم، توضیح بحث ما نیست و تبدیلات در هر لحظه مختلفه. پس رویت نمیتونه یک عدد خاصی رو برای این موارد در نظر بگیره. خب اما در مورد لنس یه ذره میخوام، حالا این لنس که میام به صورت مثال این رو بردم چون یک طول رو داریم، یک بین دو ارتفاع طولی وجود داره، میخوام توضیحات بدیم. بریم مثلا اینو من برای میلیمتر کردم، اوکی میکنم و عددم به 4000 برمیگرده. اما من توضیح میخوام بگم وقتی روی راندینگ میام روند کردن به شما میگه که یا دسیمال پلیس میذاره، میگه تا چند رقم اعشار، یه رقم جلوتر، 2 رقم یا 3 رقم جلوتر اعشار میخوای داشته باشی، یا to nearest 10 میذاره، یعنی میگه که من روند میکنم برات به این شکل که اگر عدد شما به 10 نزدیکتر بود، یا دهگانت به 10 نزدیکتر بود من بالاتر رو نشون میدم، اگر به 5 از زیر 5 بود کمتر رو نشون میدم. حالا یعنی چی با هم ببینیم. من این رو میذارم روی به 10 اوکی میکنم، بریم دهگان.
اینجا 4008 رو میزنم. 4008 من رو اومد دو رقم آخرش روند کرد زد 4010. من میزنم 4003 روند کرده پایین نوشت 4000. ببینید عدد رو توی پنجره پراپرتیز که داره مشخصات رو به شما نشون میده همون 4003 نشون میده، اما نمایش به شما میده 4000. یا اگه شما بزنید 4008 به همین شکل 4010 اینجا نمایش میده، ولی الیویشن شما رو از نظر پراپرتیزی روی 4008 در نظر میگیره. خب این قضیه حالا میتونه برای سطوان هم اتفاق بیفته و به همین شکل نمیزن روی 100 و حتی 1000 و الی آخر. خب اما یه قسمتی داره یونیت سیمبل که میگه الان واحدی که شما انتخاب کردی میلیمتره. میخوای این میلیمتر رو من اینجا نشون هم بدم، یعنی اون سیمبل اون واحد رو به شما نشون بدم، اون سمبولشون در حقیقت نشانش رو به شما نشون بدم. من میلیمتر رو میذارم، اوکی میکنم، اوکی رو میزنم. اینجا 1 میلیمتر برای من اضافه کرد، داره به من نشون میده که واحد شما 0 میلیمتر یا 4010 میلیمتر. من میکنمش 4000. خب بریم سراغ پاورپوینت همون، بریم تا کجا با هم کار کردیم. من پراجکت یونیکس رو به شما گفتم، شورتکات UN رو بهتون توضیح دادم و بهتون منوی دراپ داون یا آبشاری دیسیپلین رو توضیح دادم که چه مواردی داریم. خب اومدیم یه توضیح مختصری در مورد پراجکت یونیکس دادیم، اومدیم در مورد واحدهای پول با هم صحبت کردیم که نمیتونیم تبدیلشون کنیم، فقط ما نمایش میده کدوم واحد پول رو داریم. و خدمتتون عرض کنم که حالا میخوایم بریم سراغ چی؟ میخوایم بریم سراغ لول، ترسیم لول های اضافه تر. خب من در مورد توضیح کنترل واحدها در بخش لنت بهتون گفتم، پنجره فرمت رو روند کردنش رو بهتون گفتم. حالا میریم سراغ لول کشیدن از طریق تب آرکیتکچر و پنل لول و یا تب استراکچر. حالا ببینیم اینا اینجا چیکار می‌خوایم بکنیم و دو روش ترسیمی داریم، لاین و پیک لاین، که قبل از وارد شدن به روش‌های ترسیمی من یک سری نکات دیگر رو باید خدمتتون توضیح بدم، بعد وارد روش‌های ترسیمی بشیم. خب وقتی من میخوام لول ترسیم کنم میام تو این تب قرار میگیرم. خب یه پنلی دارم، پنل داتم، و در اینجا آبجکتی دارم، آبجکت لول که خود لول شورتکاتش LL هستش، یعنی باز هم طبق معمول با فشار دادن دبل L پشت هم پنجره لول باز میشه. من در مودیفای پلیس لول هم قرار میگیرم یا اینجا روی لول کلیک میکنم. وقتی روی لول هم کلیک کردم توی پنجره درو لول هم دارم دو قسمت میبینم. یکی میگه بر اساس لاین میتونم برای شما لول ها تو ترسیم کنم، یکی بر اساس پیک لاین که ما با هر جفتش میخوایم آشنا باشیم. من فعلا به صورت پیش‌فرض زدم روی لاین و شروع کنم. ببینید میخوام مثلا از اینجا که خط آمده یه ترسیمی رو انجام بدم. قبل از اینکه بخوام وارد بحث ترسیم اون بشم که چه روش‌هایی داریم، با چه روش‌هایی میتونیم ترسیم کنیم، میخوام به شما سی رو نشون بدم. وقتی من دارم حرکت دیدم موسم رو داره به شما اعداد رو نشون میده که 100 میل داره اضافه میشه، یعنی به این ترتیب 1200 1400 1600 1700 1800 و الی آخر. اما من الان 100 تا زومم رو کمتر میکنم، یعنی میام عقب‌تر، دورتر. حالا 1000 تا داره تغییر میکنه، 2000 3000 4000 5000 6000 7000 دیگه 100 تا نمیبینم. میام جلوتر، میام به این سمت که ببینیم با هم. حالا ببینیم
هنوز روی ستاست. ببینید باز هم از رو سطح من باید نزدیکتر بیام. بله ببینید الان من رو 4000م، میام اینجا 3090 3800 3700 الان داره 100 تا برای من کم میکنه بازم. و حالا زوم من به صورتی نمیشه که مثلا حالتهای دیگه شتون نشون بدم. دو زومو بیشتر نتونستم نشون. یکی از زوم دور بود، یکی زوم چیز. ولی از کجا میشه این تغییر داد؟ ببینید ما توی پنجره منیج قسمتی داریم به نام اسنپس که اگه من بزنم یه همچین پنجره‌ای برای شما باز میشه. ببینید میگه length dimension snap in increments. درست شد؟ میگه که در حقیقت میخوام طول اندازه گیریم رو اضافه کنم. میگه وقتی دوری 1000 میلیمتر تغییر میدم، نزدیکتر میره 100 میلیمتر، نزدیکتر به 20 میلیمتر، نزدیکتر به 5 میلیمتر. وقتی دوری زاویه‌مو 90 درجه تغییر میدم، وقتی نزدیکتر میشه 45 درجه دارم تغییر میدم، وقتی خیلی نزدیکتر میشه 15 درجه تغییر میدم، 5 درجه و خیلی نزدیک بشه 1 درجه تغییر میدم. این دقیقا همونجاست. الان این صده رو دیدیم، من کنم 200 برای اینکه مفهوم براتون روشن‌تر بشه. اینو اوکی میکنم. خب حالا میام عقب، میام پنجره ترسیم لول ها، میام اینجا ببینم که الان چجوری اضافه میشه. یه ذره زوم زیادتر کنم. ببینید 2800 3000 3200 3400 داره 200 تا تغییر میده، چون من رفتم براش تعریف کردم. گفتم اگر اومدی میتونی حذف کنی، میتونی فقط یه حالت بذاری، میتونی 10 حالت بذاری، 10 مدل زوم بذاری، میتونی اینها دست شماست. تعریف کردن اینکه این به چه طور وقتی من دارم حرکت دیدم حرکت کنه، چقدر اضافه کنه، چقدر کم کنه، بر اساس این پنجره‌ای که توی سربرگ منش، توی در حقیقت پنل ستینگ و آبجکت اسنپ هستش. حالا من این 1200 برگردم به 100، برگردم به حالت اولیه‌ای که داشتیم. این برای اول نکته بود که بعدتون میگفتم. خب بریم سراغ این که من میخوام ترسیم لول داشته باشم. یکی از راه‌های من اینا رو بهتون میگم. ما اومدیم گفتیم که قبل از ترسیم با لاین و قبل از ترسیم با پیک لاین رو میخوایم به شما توضیح بدیم. حالا یه سری روش ها هم بعد از ترسیم داریم که اونها رو هم به شما توضیح میدیم. من فعلا روش با لاین و پیک لاین رو میخوام توضیح. با لاین به این شکله که بعد از اینکه من وارد این پنجره شدم، لاین رو انتخاب کردم، میام نقطه‌ای قرار میگیرم که این خدچین برای من ظاهر بشه. حرکت میکنم. اینجا گرافیکیه. مثلا من میخوام 3 متر و 20 از طبقا فاصله داشته باشم. اینجا کلیک اول انجام میدم، میارم تا جایی که این خدچین برای من ظاهر بشه. کلیک دوم. الان برای من لول 3 ترسیم شد. میتونم مودیفای بزنم و دستور خارج. این یک روش ترسیم. یه روش دیگه یه ترسیم چی داریم؟ همین لول رو میزنم، لاین رو انتخاب کنم، میام اینجا قرار میگیرم، نقطه شین داره من نشون میده، عدد 3200 رو تایپ میکنم، عدد تایپ میکنم، اینتر میکنم. اینتر که کرد دیگه نمیخواد کلیک کنم اینتر خودش کلیک. موس رو میکشم، میارم اینجا دوباره خدچین ظاهر میشه. خدچین که ظاهر شد من کلیک دومو انجام. خب ببینید در ادامه من یه روشی که بهتون بگم، اون لول رو یاد گرفتین با شکل ظاهری چطور ترسیم کنیم، با لاین هم دیدید که الان براتون ترسیم کردم. اما همین لاین یه قسمتی داره آفست. چی کار میکنه؟
میایم اینجا یه عدد داشتیم، مثلا میگم 3 متر و 20 یا 3200 سانتیمتر میخوام بالاتر برای من ترسیم کنی یه لولی رو. به اینجا دیگه نباید دید خودتون اندازه بدید، نگاه کن مثلا چقدر بیام بالا، هیچی بالا نمیایید، همونجا رو همون آخرین آکستون یه دونه انتهاش که کنید، یه دونه ابتداش. خودش این آفست 3 متر و 20 رو برای شما با توجه به که اومدید تو آپشن بار دستور عدد 3200 رو وارد کردید تغییر بدید، یعنی ایجاد کنه یه لول بالاتر. حالا یه مقدار جلوتر ببینید الان میخوایم با پیک لاین کار کنیم. ببینید اصلا پیک لاین برای ما چی کار میکنه. پیک لاین به این شکله، من میام اینجا توی دستورم پیک لاین رو انتخاب میکنم، یه عدد رو بهش میدم، مثلا میگم 4 متر یا 4000 میلیمتر بالاتر از کجا. میگه یه دونه به من چی کن، یه آکسی به من بده، مثلا شو از این آکس 4 متر بالاتر یا 4 متر پایین‌تر، یعنی اینجا بیا پایین‌تر ترسیم کن، بیا بالا این بالاتر ترسیم کن. میتونی از این آکسیگی، میتونی از این آکسیگیش مهمی دقیقا حتما روی آخرین آخرین لولمون باشیم، میتونی از این لول بگید، میتونی از این لول بگید، هیچ فرقی نمیکنه. من از این لول میگم میخوام 4 متر بالاتر باشه، پس 4000 رو تو آفستم وارد کردم، پیک لاین رو زدم، 4000 رو وارد کردم، کلیکم رو انجام میدم، یه لول برای من ایجاد کنه 4000 تا بالاتر یا 4 متر لول قبلی من بالاتر. پس با دو روش برای ترسیم آکسا شما آشنا شدید. به ادامه پاورپوینتمون لاین رو گفتیم، پیک لاین رو گفتیم، حالا میخوایم بریم اینایی که ایجاد کردیم رو ارتفاعهاشون رو تغییر بدیم، ببینید این الان تو طرز 16 متر و 80 لول 6 رو دارم، میخوام رو 17 باشه. خیلی راحتیتونم بیام رو که خود عدد، من تو دستورم از خارج من دستور میتونم بیام رو خود عدد قرار بگیرم، یه دبل کلیک کنم اینجا، عدد رو به جای 16800 بکنم 17000 و یه اینتر بزنم، میره توی 17 متر قرار میگیره. یا نه میتونم اینو انتخاب کنم اینجا توی پنجره پراپرتیزش عدد رو تغییر بدم، لول برگشت 16800، من 16800 رو پنجره پراپرتیز وارد کردم و این اتفاق افتاد. اما این اتفاق این نیست که اگه من اینو میارم تو 17 متر پس بعدی هم 200 سانتیمتر بالاتر یا مثلا 20 سانتیمتر بالاتر یا 2 متر. پس باید چی کار کنم؟ باید بیام اگه میخوام 2 تا لول رو با هم جابجا کنم اونا رو انتخاب کنم، بعد از دستور موو استفاده کنم. دستور موو تو ویدیوهای قبلیمون توضیح دادیم، میتونید برید الان ویدیو رو تماشا کنید. بیام اینجا بگم موو کن به سمت بالا، اینجا عدد مثلا 1 متر رو تایپ کن، بگم 1 متر اینو برم بالاتر. ببینید اون 16800 شد 17800، 20800 شد 21800. 2 تا لول من موو کرد با هم تغییر داد. یه بار دیگه براتون اجرا کنم به این شکل. به این شکل شما میتونید 2 تا 3 تا آکس رو یا حتی کلیه 2 تا 3 تا لول یا حتی کلیه لول هاتون رو با هم انتخاب کنید و موو بدید.
خب یکی از نکات دیگه که وجود داره اینه که من اگه الان این رو جابجا کنم میتونم اینطوری بگیرم مووش کنم جابجاش کنم و هیچ اتفاقی نمیافته، یا همین لولم رو میتونم به تنهایی جابجاشون کنم. اما اگه بیام برم تو سربرگ انوتیت و یک دایمنشنی رو ایجاد کنم، بگم از اینجا تا اینجا من چقدر فاصله دارم و از اینجا تا اینجا من چقدر فاصله دارم. حالا من باید یه بار البته خارجشم بزنم براتون ببینید به این شکل. یک بار این کلیکی کنم برای من یه دایمنشن رو ایجاد کنم، یه بارم اینو کلیکی کنم باز در من یه دایمنشن رو ایجاد کنم. اگه من این دایمنشن رو قفل کنم و این دایمنشن رو هم قفل کنم، اینها به هم قفل میشن، یعنی اگه من اینو حرکت بدم اینها همه با هم حرکت میکنن. پس یه بار دسته مو دیدین که با هم میتونیم، یکی با قفل کردن میتونیم با هم اینها رو حرکت بدیم. حالا اگه بیام این اندازه ها رو پاک کنم، یه سوال از شما میپرسه، بذار من دوتاشو با هم انتخاب کنم اول. خب یه سوال از من میپرسه. چه سوالی میپرسه؟ دیدی تو که یه سوال از شما میپرسه، میگه که میخوای این که انتخاب کردی unconstrained بشه یا نه، یعنی من دارم آنها اندازه‌گیری ها رو پاکی کنم. اگه unconstrained رو بزنم این لول من جدا عمل میکنه. به این یکی رو هنوز پاک نکردم و این یکی با اون عمل میکنه، ولی این لول من جدا عمل میکنه. اما اگه اینو من بیام موقع پاک کردن unconstrained نذارم، فقط اوکی کنم، این در حقیقت فقط اون اندازه گذاری رو پاکی کنه و اینها همونطور به هم قفل میمونند و با هم باز حرکت میکنن. من که این قفل رو من باز کنم تا از هم دوباره به صورت مجزا حرکت بکنم. خب این رو داشته باشیم به طور پاورپوینتمون. خب این کانسترین هم بهتون توضیح دادم و یه صحبتی داریم در مورد دایمنشن ها. ببینید وقتی شما اینجا یه دونه لول رو انتخاب میکنی، به شما داره دو تا temporary dimension یعنی دایمنشن موقتی رو به شما نشون میده. چرا موقت؟ چرا بیرون کلیک کنم دیگه نمیبینم اون دایمنشن رو، ولی اگه من اینجا کلیک کنم دارم میبینمش. اگه من بخوام فاصله این دو لول رو نسبت به هم عوض کنم، الان اینجا بتونم حساب کنم 4000. خب خیلی قشنگ فاصله این دو لول نسبت هم عوض شد. ببینید این دوتا با هم قفلن، یعنی اگر این میره بالاتر نیا کنید فاصله اینم عوض شد. من یه بار دیگه بهتون نشون بدم. این الان 3200 این 3200. وقتی من اینو کنم 4000 یعنی دارم 800 تا اضافه میکنم. خب بین این فاصله 800 تا شد، پس این 800 تا اومد پایین، 3200 هم شد 2400. این داشته باشید. من بیام تو این لول دیواری ترسیم میکنم برای شما. این دیوار رو تماشا کنید به این شکل. مثلا این دیوار اینجوری بیام اینجا، بیام اینجا، بیام اینجا، بیام اینجا و بیام اینجا. حالا دسته دیوار خارج شم، این قطعه دیوار رو مثلا انتخاب میکنم. یه سری دایمنشن رو داره به من نشون میده، میگه مثلا با این قطعه برم بهتر برم. میگه این از ابتدای اون قطعه بالاییه چقدر فاصله داره، خودش طولش چقدره، این قطعه از داخل این دیوار، یعنی از داخل این دیوار تا داخل این دیوار چقدر نسبت هم فاصله با temporary dimension داره اینها رو به شما نشون میده.
یه موقع شما هستی که من داخل به داخل رو نمیخوام، پشت این دیوار رو به داخل این دیوار میخوام. این دکمه، این در حقیقت دایره رو، ویتنس لاین من میخوام این ویتنس لاین رو موو کنم. یک کلیک کنم میاد مرکز اینجا، میگه اینجا مرکزش به انتهای این. یه بار دیگه کلیک کنم میاد میگه پشت این دیوار به داخل این دیوار. یه بار دیگه کلیک کنم برمیگرده سر جاش. همین برای این هم هست. پس میتونم بگم مثلا پشت این دو دیوار به این شکل با حرکت دادن این تغییر پیدا کنه. یا میخوام مثلا این دیوار با این دیوار همراستا بشه، اینو مثلا میکنم 0. این دیوار میاد بالا، میاد راستا این یکی دیوارم میشه. چرا؟ چون دیگه گفتم هیچ فاصله بین این دو سر دیوار نباشه. ولی یه توضیح بهتون بدم، اگر من روی این دیوار، روی این قطعه مثلا قرار بگیرم، بگم این از فاصلش از این به جای 6800 مثلا بشه 5000. ببینید نکته چیه؟ این قطعه جا به جا میشه، به این قطعه نزدیک میشه چون من اینو سلکتش کردم. نه این دیوار مثلا بیاد 1800 میلیمتر به یکی نزدیک شه، نه، قطعه ای که انتخاب کردید جا به جا میشه و به اون یکی قطعتون نزدیک میشه. خب این یه توضیحی بود در مورد تمپورال لاین ها که من باید شما میدادم. ولی یکی از نکات مهمی که هستش که من باید بهتون بگم اینه که رویت یه مزیت خیلی مهمی داره. اونم اینه که شما میتونید توی رویت هم از تبدیل واحد استفاده کنید، هم ماشین حساب. ببینیم چجوری. فرض کنید من تو لول 7 قرار گرفتم، ارتفاع طبقات منم مثلا 4 متریه فرض کنید. درسته؟ خب این بعدش 28000 میلیمتر دیگه، درسته؟ ولی نیازی نداره که من مثلا بشینم محاسبه کنم. فرض کنم عدد طولی که من نمیتونم محاسبهش کنم ذهنی. میتونم روی این عدد کلیک کنم، نمیدونم عددم چنده ولی میدونم فاصله طبقام مثلا 4 متری. اینجا بزنم مساوی 7 ضرب در 4000. ببین این الان رفت کجا؟ رفت تو 28000، یعنی رفت توی 28 متری قرار گرفت. اما گفتیم پس این میتونه برای شما یه ماشین حساب عمل بکنه. اینجا اگه مساوی رو بذارید، بعد هر چیزی رو جمع، ضرب، تفریق بنویسید، اون اعمال میکنه، عدد نهایی رو به عنوان عدد لول شما در نظر میگیره. اما یه نکته بهتون بگم، من اصلا میلیمتری نمیخوام بذارم، خواهم مثلا 7 ضرب در 4 اینجا کلمه امو بذارم به معنی متر، میشه 7 4 تا 28 متر. ببین من میلیمتر بهش ندادم ولی امو بهش دادم. چه اتفاقی افتاد؟ دوباره رفت رو 28000 میلیمتر. یعنی رویت این خاصیت رو داره که بفهمه متر دادی بهش ولی واحد طولش رو میلیمتر تعریف کردی، پس یه ام که میزای خودش تبدیل میکنه به واحد طولی که شما بهش معرفی کردی به میلیمتر و اون رو جابجا میکنه به اون فاصله بر اساس میزانی که شما دادی. حالا نگاه کن، میتونم بدم 7 ضرب در 4 متر به علاوه مثلا 100، حالا برای اینکه چیز شه 50 سانتی متر. خب بعدش چند؟ 28 که سر جاشه، بعدش 28500 دیگه. رفت رو 28500. ببین هم سانتی متر گرفت تبدیل کرده میلیمتر، هم متر گرفت تبدیل کرده میلیمتر، جمعشون رو زد، واحد رو بر اساس میلیمتر محاسبه کرد عدد من رو و آورد قرار داد
لول من در جایی که باید ترسیم بشه. پس یکی از خاصیت های لول هم اینه که لول هر عددی توی رویت خاصیت این رو داره که شما با حالت ماشین حسابی بهش یک مقدار رو در رویت اختصاص بدید. خب تمام مواردی رو که من باید توی ترسیم لول، وصل کردن لول ها به هم دیگه به شما میگفتم رو توضیح دادم، تبدیل واحد ها رو گفتم و اینکه چطوری اصلا واحد هامون رو تو روید به جای میلیمتر نشون بدیم یا در حقیقت شما رو با پنجره پراجکت یونیت آشنا کردم و اومدم با شما رو با پنجره اسنپ و مقدار دهی در این پنجره آشنا کردم. خواهش می‌کنم اگر ویدیوهای ما براتون مفیده، استفاده کافی میبرید از این آموزش ها، ما رو حتما سابسکرایب یا دنبال بفرمایید و ویدیوها رو لایک بفرمایید تا ما رو در ادامه این روند بتونید حامی ما باشید. ممنونم وقتی که گذاشتید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.